آتشی را چون برافروخت آن هوشنگ، اخترش آمد پدید از ضرب سنگ. شد رها از دست او مار سیاه، لیک سوخت از گلخنش گل و گیاه. کشف کرد او آتش مهری عجم، بخت را بر زندگانی کرد زم. خام مردم پخته شد از گلخنش، باز شد راه نو در گلخنش. از کیومرث و سیامک تا هوشنگ، سده شد ایجاد در میدان ننگ. طهمورث هم همچو یک شاه عجم، نام مانده پور خود جمشید جم. از نخستین شاه کی تا طهمورث، سوخت 100 سال آتش از خار و خس. قبله و هم دیر آنان گرم شد، شیوه گفتار آنان نرم شد. کشف نوروز عجم با جام جم، زندگی را کرد پاک از آه و غم. گر زمان رفت آن آیین ز ما، لیک بود اندر دل و مأوای ما. سرور ما آن همه احیا نمود، او زبان بسته را گویا نمود. صفحه تاریخ میهن باز کرد، جشن نیکان کهن آغاز کرد.